امروز یه انیمه برای کانال یوتیوب انگلیسیم ساختم و فکر کردم شاید بد نباشه که بیام و آموزش ساخت انیمه با ابزارهای هوش مصنوعی رو تو کانال بذارم. چند ثانیه‌اش رو ببینیم. Stay focused! We need to document everything! Wait, do you see that light? Yeah, it's getting brighter. What is happening? Is that a portal? I've never seen anything like this before. It's unbelievable. What is it? آموزش ساخت انیمه همراه با لیپسینگ با کمک ابزارهای کاملا رایگان و هوش مصنوعی رو شروع می‌کنیم. برای شروع کار و اولین ابزاری که نیاز داریم چت جی پی تی هستش. من از چت جی پی تی پرسیدم 10 تا ایده برای ساخت انیمیشن انیمه با هوش مصنوعی به من بده. همونطور که می‌بینید بلافاصله 10 تا ایده مختلف رو که هر کدومشون قابلیت رو داره که یک انیمیشن بشه رو به من داده. بعد اومدم گفتم خب حالا 10 تا ایده بده که توش از کاراکترهای دختر و پسر نوجوان حدوداً 18 ساله استفاده شده باشه و 10 تا ایده دیگه با این مشخصات رو به من داد که من از ایده شماره 2 سفر به دنیای موازی خوشم اومد. یه توضیح کوچیکم زیرش در رابطه با هر ایده داره و اومدم پایین گفتم ایده شماره 2 خوبه، در موردش توضیح بده و داستان در انتها یک پیام مثبت داشته باشه. خیلی مهمه که اون انیمیشنی رو که دارید میسازید حتما پیام داشته باشه. میایم پایین‌تر و همونطور که می‌بینید یه خلاصه‌ای رو از داستان به ما گفته که از کجا شروع میشه و به چه شکل تموم میشه و داستان به طور کلی در رابطه با چیه. بعد من بهش گفتم که مدت این داستان حدود 1 دقیقه باشه و استوری بورد این داستان رو به انگلیسی به من بده و شروع کرده به تایپ کردن استوری بورد داستان. این اون چیزیه که ما الان برای قدم اول و ساخت انیمیشنمون نیاز داریم. خب تا این قسمت هستش. این داستان رو کپی می‌کنیم و میبریم که کار انیمیشنمون رو انجام بدیم، ساختش رو. خب این رو کپی میکنم. خب اولین ابزار هوش مصنوعی که ازش استفاده میکنم سایت LTX.studio هستش. من لینک تمام این ابزارهایی رو هم که ازش استفاده میکنم براتون توی قسمت دیسکریپشن میذارم که خیلی راحت بتونید با یک کلیک ازش استفاده بکنید. خب روی استارت فور فری کلیک میکنیم. خب وارد این صفحه میشه. ما اینجا هم میتونیم از اکانت جیمیلمون برای ساین این کردن استفاده بکنیم، هم از ایمیلتون. فرقی نمیکنه، با هر کدوم که راحت تر هستید ازش استفاده بکنید و بعد ساین این بکنید. خب بعد از ساین اپ کردن با اکانت جیمیلتون این صفحه هوم پیج سایت LTX.studio هستش. وارد این صفحه میشین. این هوش مصنوعی یکی از قدرتمندترین ابزارهای رایگان هوش مصنوعی رو در اختیارتون میذاره برای ساخت انیمیشن. حتما ازش استفاده بکنید. برای شروع کار روی دکمه نیو پراجکت کلیک میکنیم. وارد این صفحه میشیم. خب همونطور که میبینید ما 2 قسمت رو این بالا داریم. این قسمت سمت چپ ما میتونیم اینجا ایده پردازی بکنیم و داستانمون رو اینجا بسازیم. همون کاری که من الان توی چت جی پی تی انجام دادم، پس بهش احتیاجی ندارم. میریم سمت راست. اینجا اگر شما داستانتون رو دارید از این قسمت میتونید داستان خودتون رو وارد کنید و ازش استفاده بکنید. این پایینم که میام یه آپلود تکست داره که میتونید فایل پی دی اف، ورد و هر چیزی که دارید رو از اینجا آپلود بکنید و تا 12000 کاراکتر هم میتونید بنویسید. خب داستانمون رو من اینجا پیست میکنم و نکست رو میزنیم تا جنریت بکنه. یک بار اینجا ممکنه شاید یه چند دقیقه براتون طول بکشه چون داستانتون رو یه بار بررسی میکنه و بر اساس اون داستان شخصیت ها رو میسازه. خب طبق داستانی که ما بهش دادیم همونطور که میبینید 4 تا شخصیت رو داره برای ما میسازه. خب این شخصیت هایی هستش که برای ما ساخت. همونطور که میبینید چهره شخصیت ها به صورت واقعی هستش. این سفر در دنیای موازی است این داستانی که من بهش دادم و این شخصیت ها در یک دنیای دیگه با مشابه خودشون اونجا مواجه میشن. به همین خاطر این 2 نفر در واقع تو داستان یکی است و این 2 نفر هم یک شخصیت دارن. خب برای اینکه این رو هم درست بکنیم یه سری تنظیمات اینجا هستش. من یه توضیح خیلی سریع اینا رو هم بدم. این قسمت بالا اسم پروژمون هستش که بر اساس داستانمون اینجا نوشته شده. قسمت پایین سایز پروژمون است. اگر برای یوتیوب میخواید 16:9 بذارید، پست اینستاگرام 1:1 و ریلز اینستاگرام 9:16 هستش. خب میایم پایینتر. من روی ویو آل بزنم که شما بهتر بتونید ببینید. ببینید اینجا ما استایل ویدیومون رو میتونیم مشخص بکنیم. الان روی سینماتیک هستش، به همین خاطر هم هستش که به صورت انسان اینها رو ساخته. ما میتونیم به استایل های مختلف تغییر بدیم. 3D کارتون داریم، شکل‌های حالت طراحی و چیزهای مختلف داریم و امروز ما میخوایم انیمه بسازیم. روی انیمه کلیک میکنم.
و بلافاصله میبینید شروع به ریجنریت کردن میکنه و شخصیت ها رو به صورت انیمه در میاره. خب همونطور که میبینید شخصیت ها رو به صورت انیمه به ما داد. من این رو برمیگردم اینجا. یه 2 تا توضیح دیگه هم هستش که اینجا شما میتونید با کمک این قسمت عکسی رو بهش بدید که بر اساس اون عکسایی که شما میدید بیاد براتون شخصیت ها رو بسازه، یا به صورت کلید واژه بهش بگید. اما این قسمت اگر از یک شخصیتی براتون حالا اون تصویری که میخواستید نبود، خیلی راحت روی این دکمه ریفرش میتونید کلیک بکنید و یک تصویر جدید رو براتون ریجنریت میکنه. خب تصویر جدیدمون رو هم برامون ساختش. این قسمت یه دونه دکمه داره که ما میتونیم شخصیتامون رو اینجا دانلود بکنیم و من اینها رو براتون توی کانال تلگرامم میذارم، لینکش تو دیسکریپشن هستش که اگر خواستید با همین کاراکترها کار بکنید. اگر شخصیتی رو هم نخواستید یا اضافه براتون احیانا درست کرده بود، خیلی راحت از اینجا میتونید پاکش بکنید. یه فیس سویچ داریم که باز هم میتونید یه عکسی رو بدید که تصویرش رو تغییر بده. یه دونه ادیت هم از این رو بگم خیلی سریع که اینجا اسم شخصیتمون هستش، اینجا مشخصات سنش هستش. مثلا الان این 24 سال من بکنم 9 سال، ببینید سریعا اینجا ریجنریت میکنه و این شخصیت رو به 9 ساله سنش رو تغییر میده. خب همونطوری که میبینید خیلی هم خوب این کار رو کرد و سنش رو از 24 سال به 9 سال کم کرد. یه سری مشخصات ظاهری هم داره که تو این قسمت اونها رو نوشته، رنگ مو، رنگ چشم، رنگ کاپشن، پیرهن، کفش ها به چه صورت باشه. اگر تغییری هم خواستید توی اونها بدید میتونید با کمک این قسمت این کار رو انجام بدید و البته موارد پایین‌تر هم هستش. اگر تغییراتی که دادید مورد پسندتون بود میتونید اپلای بکنید، در غیر این صورت کنسل بکنید که تغییرات سیو نشه. از همینجا میتونید دانلود بکنید یا تصویر کاراکتر رو دوباره مثل کاری که الان انجام دادیم عوض بکنید. خب من اینو کنسل میکنم. خب حالا که به استایلای مورد نظرمون رسیدیم دکمه نکست رو میزنیم. خب اینجا یک بار دیگه داستان رو به طور کلی ریویو میکنه و به ما میده یک بار شما باید دوباره اینجا داستانتون رو چک بکنید. اگر تغییری خواستید بدید با کمک ادیت این تغییرات رو بدید. اگر داستان همونی بود که میخواستید و ازش خواسته بودید قبلا، خب دکمه استارت رو میزنیم تا وارد صفحه بعدی بشه. خب همونطور که میبینید تصاویر واقعا با کیفیتی رو هم میسازه. ردیف اول رو خودش به صورت اتوماتیک همش رو جنریت میکنه، ردیفای بعدی رو بعد شما خودتون جنریت بکنید. خب ببینید مثلا این عکس رو در نظر بگیرید، یه سری تنظیمات هم هست اینجا باید بدونید که اگر لازم بود ازش استفاده بکنید. خیلی باید دقت بکنید تصویر کاراکتراتون یکی باشه، بک‌گراندشون اون محل‌هایی که قرار میگیرن درست باشه، توی تصویر توی صحنه یه جا نباشه، توی صحنه مثلا به خصوص اگر انیمیشن تاریخی میسازید جاش بخواد عوض بشه. خب برای تغییراتمون اینجا یه دکمه داریم به نام تولز، روش کلیک میکنم. ببینید 4 تا چیز رو به من 4 تا گزینه رو به من میده. اولی نوشته شده فیس اکسپرشن، روش کلیک میکنم. این صفحه رو برای ما میاره و کاراکترمون و اون عکس مورد نظرمون هم اینجاست. این سمت چپ یه سری تنظیمات هست، من مر رو میزنم. خب ببینید الان شما اگر بخواید این چهره کاراکترتون رو تغییر بدید، مثلا این گزینه سورپرایز هست، روش که کلیک میکنم چهره کاراکتر ما رو به حالت سورپرایز در میاره یا به حالت خندون یا هر حالت دیگه که بخواید. اینجا عصبانی، غمگین، حالتهای مختلف رو داره و میتونید این حالتها رو داشته باشید. اگر تغییرات رو خواستید نگه دارید اپلای رو میزنید. اگر این دکمه رو بزنید یک حرکت به عقب برمیگرده، آندو میکنه. اگر ریست رو هم بزنید به طور کامل برمیگرده به حالت اول تصویرتون. خب این قسمت پایین‌تر ببینید ما میتونیم روی سوژه‌مون هم جداگانه کار بکنیم. الان روی حالت سر هستش. الان من این رو به سمت راست بگردونم، گردنش رو به صورت عمودی بالاتر میاره، یا به سمت چپ ببرم پایین‌تر میاره و قسمت هوریزونتال به صورت افقی کار میکنه و به صورت هلال هم قسمت پایینیش هستش. همین کار رو ما میتونیم برای لب، چشم و ابروی سوژه‌مون هم انجام بدیم. خب تغییرات رو خواستیم نگه می‌داریم، نخواستیم ریست میکنیم و به حالت قبلی برش میگردونیم. من دکمه بک رو میزنم. خب دوباره روی تولز کلیک میکنم. اینجا گزینه دوم جنریت فیل داریم، روش کلیک بکنیم این دوباره عکس رو برای ما میاره. مثلا ما میتونیم یه قسمتی از عکسمون رو مارک بکنیم و اینجا بهش یه دستوری بدیم که برامون انجام بده. مثلا من میزنم فلاور که یه گل برای من بسازه، جنریت رو میزنم و تو این قسمتی که مارک کردیم یه دونه گل رو برامون میاره. خب همونطور که دیدید این کار رو انجام داد. اگه خواستیم دان رو میزنیم، اگر نه کنسل رو میزنم. خب دوباره برمیگردم اینجا در قسمت تولز یه گزینه ریموو آبجکت هم داریم که با کمک اون ما میتونیم یک شیئی رو، یه چیزی که تو صفحمون هست رو دوباره مارک بکنیم و به محض اینکه این رو بردارم همونطور که میبینید اون درختی که اینجا بود رو پاک میکنه. پس با ریموو آبجکت هم میتونیم این در واقع روی
بک‌گراندمون اگر چیزی رو نخواستیم کم بکنیم و روی تولز کلیک بکنم. کامرا انگل هم ما میتونیم زاویه کامرا و دوربینمون رو باهاش تغییر بدیم. وقتی که تغییراتمون رو انجام دادیم یه سه نقطه هم اینجا داریم که با این میتونیم خیلی راحت عکسمون رو دانلود بکنیم و داشته باشیم. عکس‌های مورد نیازمون رو دانلود میکنیم و وارد سایت کلینگ میشیم. خب وقتی که وارد سایت کلینگ ای آی میشیم این صفحه هوم پیجش هستش. با اکانت جیمیلتون ساین این میکنید و همون ابتدا 166 تا کردیت رایگان بهتون میده که برای هر ویدیویی که میسازه براتون 20 تا کردیت کم میکنه. من پیشنهاد میکنم چند تا جیمیل داشته باشید که وقتی یکی کردیتش تموم شد با یه جیمیل دیگه دوباره وارد بشید. برای ساختن ویدیومون روی ای آی ویدیو کلیک میکنیم و وارد این صفحه میشیم. ما اینجا میتونیم متن رو به تصویر تبدیل بکنیم، عکس رو به تصویر تبدیل بکنیم و میتونیم لیپ سینک هم بکنیم و صدا بذاریم و رو تصویرمون سینک بکنیم با حالت صحبت کردنش. خب میایم این قسمت المنتس روش کلیک میکنیم و این صفحه برای ما میاد و این قسمت پایین رو داریم. اینجا عکسی رو که الان دانلود کردیم رو وارد میکنیم. خب این عکسی هستش که الان دانلود کردیم، منتظر میشیم تا لود بشه. یه سری تنظیمات کوچیک هم اینجا داره، من خیلی سریع براتون بگم. این رو میایم پایینتر. اینجا ما نیاز داریم که یک پرامپتی رو بهش بدیم که بر اساس اون پرامپت این تصویر ما رو بسازه. یه تریک خیلی خوبی که هست این که شما برمیگردید دوباره به سایت LTX.studio. خب این پرامپتی رو که اینجا زیر همین هست رو ما اینجا انتخاب میکنیم، کنترل آ رو میزنم و از اینجا کپی میکنم و این رو میبریم تو سایت کلینگ ای آی. یه گزینه خیلی خوبم اینجا داره به نام Get Inspiration. روش کلیک میکنم. اینجا یه سری نوشته برای ما میاره. ببینید روش که وایستید ما میتونیم حالت دوربینمون رو هم تعیین بکنیم. مثلا اینجا کامرا زوم این هستش، کامرا زوم اوت هستش، اینجا سوژه‌مون رو دنبال میکنه و موارد دیگه. اگر خواستید مثلا من این رو میزنم از این استفاده بکنم. این صفحه رو میبندیم و همونطور که میبینید این در واقع حرکت دوربین هم به پرامپت ما اضافه شد. یک کم میایم پایینتر. اینجا یه سری تنظیمات رو داریم. این رو حالت استاندارد بگذارید. این قسمت دیوریشن زمان ویدیومون هست که 5 ثانیه و 10 ثانیه رو داریم. قسمت بعدی سایز ویدیومون هست. برای یوتیوب 16:9 انتخاب میکنیم، 9:16 ریلز اینستاگرام و 1:1 پست اینستاگرام هست. یه گزینه خیلی خوبم اینجا داره و اون نگاتیو پرامپت هستش. اگر شما تو عکستون یه سری المان ها هستش که نمیخواید ازش استفاده بکنید، اینجا میتونید به صورت پرامپت یا کلید واژه بهش بدید و اونها رو در ساخت ویدیو ازش استفاده نکنه. دیگه چیز خاصی نمیمونه، فقط روی دکمه جنریت کلیک میکنیم و 20 از کردیتامون کم میشه. خب همونطور که میبینید منتظر میمونیم تا این ویدیو رو برای ما بسازه و 7 دقیقه طول میکشه. خب همونطور که میبینید ویدیوی ما رو با یک کیفیت خیلی خوبی برامون ساخت. من این رو بیارم اولش بزرگش بکنم که شما بهتر ببینید. پلی میکنم. کیفیت کار ساخت انیمه با ابزار کلینگ ای آی واقعا عالیه. همونطور که میبینید حرکت موها، جزئیات خیلی خوب توش رعایت میشه و این واترمارک رو هم اینجا داریم. اگر میخواید از نسخه رایگانش استفاده بکنید این واترمارک اینجا هستش. برای دانلود کردنش هم فقط کافیه روی این گزینه کلیک بکنید و فایل رو براتون دانلود میکنه. خب من اینو پاز میکنم. حالا کاری که بعد انجام بدیم اینه که ما نیاز به یک جمله داریم که مربوط به کاراکترمون هستش. من قبلا توی چت جی پی تی از همون جمله خودم استفاده میکنم. این رو کپی میکنم که یه مقداری وقتمونم سریعتر پیش بره، وقت ویدیو طولانی نشه. میایم وارد سایت اولن لبز میشیم. یکی از بهترین ابزارهای ساخت صدا هستش. اگر میخواید از کاراکتر ایرانی استفاده بکنید سایت ویرا هست، فوق العاده است. اونم لینکش رو براتون تو دیسکریپشن میذارم. یه کانال تلگرامی هم هست، اون هم به صورت رایگان یک ربات براتون انجام میده. اونم الان نشونتون میدم. روی گت استارت فری کلیک میکنیم. وارد این صفحه میشه. میایم روی گزینه تکست تو اسپیچ کلیک میکنیم تا متنمون رو بخوایم بهش بدیم. متنمون رو اینجا پیست میکنیم. این قسمت ما میتونیم صدای شخصیتمون رو هم مشخص بکنیم که چه شخصیتی صحبت بکنه. حالا این الان روی الیس هستش، افراد زیادی هستن، میتونیم اینجا انتخاب بکنیم صداهای مختلف. حالا من یه صدایی رو سن کمتری داشته باشه انتخاب میکنم و فقط روی جنریت اسپیچ کلیک میکنیم و خیلی سریع این صدا رو برامون میسازه. خب این رو هم با کمک این دکمه خیلی راحت دانلود میکنیم و برمیگردیم به سایت کلینگ ای آی. من فقط یه توضیح خیلی سریع دارم برای LTX.studio. ببینید این پرامپتی که اینجا هست رو میتونید از اینجا خیلی راحت کپی بکنید، برید توی چت جی پی تی. حالا چون من این رو از متن خودم استفاده کردم این رو هم توضیح بدم خیلی سریع. اینجا به فارسی هم میتونید بنویسید، بگید که
یه خط میاریم پایینتر، همون پرامپتمون رو اینجا پیست میکنیم و خیلی سریع اون قسمت متنی رو که این شخصیت الان باید صحبت کنه رو به ما میگه و این اون متنی هستش که ما الان میتونیم ازش استفاده بکنیم و مربوط به این شخصیت هستش. این قسمت از متن هست و میتونیم روش کار بکنیم. اگر هم فارسی تولید محتوا میکنید بگید به فارسی بنویس که اون رو هم باز بهتون به فارسی میگه. خب برمیگردیم به سایت کلینگ ای آی. خب برای اینکه بخوایم ما لیپسینک بکنیم اینجا، خب میرم بالا، ببینید اینجا یه قسمت لیپسینک ما داریم. روی این کلیک میکنم و این دوتا پنجره برای ما وا میشه. اینجا ما باید ویدیومون رو اینجا وارد بکنیم. خب توی قسمت دانلود ها این اون ویدیویی هستش که ما الان دانلود کردیم و وارد سایت کلینگ ای آی میکنیم. خب اون متنی رو هم که الان ساختیم این رو هم کپی میکنم، میایم صدای این رو هم میسازیم، اینجا پیست میکنم و جنریتش میکنم. فایل صدامون رو میگیرم و دانلود میکنیم. برمیگردیم به سایت کلینگ ای آی. برای دانلود کردن صدامون ببینید الان روی متن به صدا هستش، ما میریم روی این کلیک میکنیم و اون فایل صدامون رو اینجا وارد میکنیم. این فایلی هستش که الان دانلود کردیم. خب همونطور که میبینید فایل صدامون رو آورده و میتونیم حتی پلی بکنیم صدامون رو گوش بکنیم که مطمئن بشیم درست است یا نه. و چیزی که خیلی خوبه اینه که برای این 5 ثانیه ویدیو تنها 5 تا کردیت کم میکنه که واقعا عالی هستش. کار خاصی دیگه نیاز ندارید انجام بدید و فقط روی جنریت کلیک میکنیم تا کار لیپسینک رو برای ما انجام بده. خب تا بخواد این سایت کار لیپسینک رو برامون انجام بده خیلی قدرتمندی دیگه هم براتون معرفی بکنم و همین کار رو با اون هم انجام بدیم. خب وارد سایت پیکسورس میشیم که سایت بسیار قدرتمندی است برای لیپسینک کردن. اینجا روی گزینه اسپیچ اینجا کلیک میکنم. ببینید اینجا ما 2 تا قسمت رو داریم. این قسمت سمت چپ میایم روی لوکال فایل و فایل ویدیویمون رو که الان دانلود کردیم رو اینجا وارد میکنیم که این فایل ویدیومون هستش. همزمان این قسمت یه گزینه داریم به نام آپلود آدیو، روی این کلیک میکنم و فایل صدایی رو هم که الان با هم دیگه ساختیم این رو هم اینجا من وارد میکنم. خب همونطور که میبینید فایل صدامون رو وارد کرد و فایل ویدیومون رو هم داره آپلود میکنه. خیلی خیلی سایت قوی هستش. وقتی که ساین اپ میکنید 90 تا کردیت رایگان بهتون میده و میتونید ازش استفاده بکنید. برای این ویدیو و این تایمینگ در واقع اون زمانی که ویدیوی ما داره 45 تا رو کم میکنه از کردیتامون. معمولا 25 تا 45 کردیت برای هر ویدیو کم میکنه و کار خاصی هم اینجا نمیخواد انجام بدید. کردیت رو میزنیم و سرعت خیلی بالایی هم داره در پردازش کارش. همونطور که میبینید خیلی سریع داره کار لیپسینک رو انجام میده. واقعا سایت خوبیه. سعی بکنید بیشتر از این سایت استفاده بکنید که فوق العاده است. خب همونطور که میبینید خیلی سریع ویدیومون رو ساخت. من رو بزرگ میکنم که شما بهتر هم ببینید. پلی میکنم. همونطور که میبینید خیلی خوب این حرکت لبها رو درست کرده و واقعا کلمات روی صحبت کردن نشسته و این واترمارکی رو هم که اینجا میبینید برای این سایت اگر از نسخه رایگانش بخواید استفاده کنید اینجا میمونه. برای دانلود کردن هم فقط کافی رو این دکمه کلیک بکنید و فایلتون رو خیلی سریع براتون دانلود میکنه. خب بریم سایت کلینگ رو هم چک بکنیم. خب بله ویدیومون اینجا هم ساخته شده. این رو بزرگ میکنم که شما بهتر ببینید. به نوع صحبت کردن و اون لیپسینکی که انجام داده و طرز تلفظ کلمات دقت بکنید. خب همونطور که میبینید خیلی خوب این کار رو انجام داده و برای دانلود کردنش هم فقط کافیه روی این دکمه کلیک بکنید و فایل رو براتون دانلود میکنه. فقط دقت داشته باشید همین مسیری رو که الان طی کردیم شما همین کار رو میتونید با یک فایل صدای فارسی انجام بدید و یه انیمیشن کاملا فارسی رو بسازید. اما برای تبدیل متن به صدای فارسی یه اپلیکیشن ویرا هستش که خیلی خوب هست، خیلی خوب قدرتمند و عالی عمل میکنه. لینکش رو براتون توی دیسکریپشن میذارم. یه ربات تلگرامی رایگان هستش به نام آریانا که شما فقط متن اون قسمت رو اینجا وارد میکنید و این ربات به صورت فایل صدا اون متن رو بهتون میده. این رو هم براتون توی کانال تلگرامم میذارم و میمونه فقط ادیت کردن این ویدیو با کمک کپکات که کپکات هم میدونید بخش رایگانش خیلی خیلی اوکیه. اما اینکه چطوری بخواید با کپکات ادیت بکنید من آموزش ادیت ویدیو با کپکات رو در قسمت اند اسکرین همین ویدیو براتون میذارم که دیگه اینجایی بخوام بهش برسیم دیگه خیلی وقت ویدیو طولانی میشه و این میشه نتیجه کارمون.
It's like stepping into a dream. Everything feels so alive.